عقرب زلف کجت با قمر قرینه، تا قمر در عقرب کار ما چنینه. کجا رفت؟ ایست! سربانده بود چیز رو باید کنه؟ ایست! برابری! برابری! برادرها، وقتش همه با هم فریاد بزنیم. سبز و سفید با هم برابرن. برابری! برابری! از سلام شد دادش. آفرین. حق میزنه تفلک. صد سالم که ما اینجا زندگی کنیم، اگه سبز نباشیم یه شهروند درجه دو محسوب میشیم. ما پشتتیم. آفرین به اون مادری که تو رو بزرگت کرده. درود. الان میگیره مادرش رو در میاره. من اینو یه جایی دیده بودم. ببینم شما خجالت نمیکشین؟ دارین آدم فروشی میکنین ها؟ چی میگه آجونت؟ چی؟ آقا جون به قوانین اینجا آشنا نیست. قانون چیه؟ دارم به تو میگم این کار تو آدم فروشی زشته. آقا جون آدم فروشی یکی از سه اصل مهم قانون اساسی مریخه. قانون مداری، احترام به آزادی های فردی، آدم فروشی. ولی در پسر گرم داشت حرف دل مردم رو میزد. ای چه عجب در پسر گرم. الان که اینا رو میگه خوبه. اون وقت که از تساوی بین حقوق زن و مرد حرف میزنه شما میگه خرش. بازی شروع کرد. شما که هم حق رأی دادن دارید، هم برای رفتن به جاهای دیگه این منظومه اجازه همسر رو نمیخواید، دیگه چه مرگتونه؟ باورتون میشه که یک دهم دانشجوهای دانشگاه‌های مریخ مرد هستن؟ آیا این تساوی نیست؟ آیا این تساوی هست؟ 10%؟ من ریاضیم خوب نیستش، فقط پیاز داریم. چون میدونیم که دیزیه بدون پیاز مثل حلیم بدون شکر میمونه. شکر چی آقا جون؟ مگه شما حلیم با نمک نمیخوردین؟ یعنی من بعد از 400 سالم باید این جمله رو بشنوم؟ بیا آقا جون، پیاز قرمز کمسوز. این پیازه رو من پیاز نمیدونم، پیاز واقعی میخوام، خودم میدونم کجا بگیرم. آقا جون تو روح ماما محکول. چی؟ تو رو روح ماما محکول آقا جون، این کارو نکن آقا جون. هنو مزه استاد چند راست کن. خیلی خب بابا، گریزاری رو ننداز سوسولا. آقا جون چرا این کارو کردی؟ سود زدم دیگه بسش. خب چرا سود زدین آقا جون؟ اینم نمیدونین؟ نه. ببینید،
در تمام موجودات زنده کره زمین جنسای نر واسه جلب توجه جنسای ماده راه‌های مخصوص خودشونو دارن. یه سری کاره خاص که با اون نشون بدن که چی؟ ما شما رو میخوایم، حواسمون بهتون هست. مثلا پرنده های زمینی پرای قشنگ و رنگیشون رو وا میکردن، پف میدادن، دور پرنده های ماده اینجوری میچرخیدن، اینجوری میگفتن چی؟ ما شما رو میخوایم. چی جالب. بعد ما انسان ها چون پر نداشتیم از روش های دیگه استفاده میکردیم. مثلا دوره ما بچه های بالا شهر ماشین های آخرین مدلشون که همون حکم پرای پرنده ها رو داشت و سوار میشدن، میرفتن توی بولواری انقدر دور دور میکردن، چرخ چرخ میکردن تا منجل به ازدواج میشد. بچه های پایین چون اون ماشین و اون بولوار رو نداشتن با موتوراشون میرفتن تک چرخ میزدن منجل به ازدواج میشد. بعد ما چون هیچ کدوم اینا رو نداشتیم سر کوچه وای میسدیم سوت میزدیم منجل به ازدواج میشد. چقدر عجیب. چقدر آره. تاریخ دروغ گفته در موردش. آقا جون نخیم بانوار خوششون میومد شما از این کارا میکردین؟ نه دیگه فحشمون میدادن، ولی مهم نبود، ما باز کار خودمونو میکردیم. ولی بهتون بگم آقا جون، آقایونی که از این حرکات اینجا بکنن اصلا به چش خوب بهشون نگاه نمیکنن. بله آقا جون. اینجا پسرهای مجرد اکثرا با یه حجب و حیای خاصی یه گوشه میستن مثل یه آقا، تا یه بانو بیاد بهش میگه بیا، بعد اون میگه بیام چی رو بیا، ما از خانوادهش نیستیم، ما با دو برو ببینم. بعد اگه نرفت بهش میگیم که ببین اگر به خار مادرم بگم یه تیکه پارات میکنم، ها برو، مگه تو خودت برادر و پدر نداری؟ بازم اگه دیدیم وایستاد و اصرار ورزید مشخصه که دل در گرو ما داره و ما بهش میگیم که ما برویم بگیم به پدرمون که به مادرمون بگی که مادرمون اگه اجازه داد به پدرمون بگی که به ما بگه با شما یه قرار بذاریم، اونم کجا؟ در یک فضای عمومی. مامان همین آقا انقدر سختگیر بود 6 ماه طول کشید من بتونم با ایشون تو کافی شاپ قرار بذارم. در خوش بود. تنها میری گم نشی. آقا چون تو سوپرمارکت کی برای چی باید گم بشه؟ چقدر نگران مردمی شما. چه جالب. بابا این متلک بود. اینا؟ آره. ببین یه نوع شاعرانه از همون سود زدنه. ما قدیما یه سری واژه‌های بامزه و هوشمندانه انتخاب می‌کردیم، از بغل دخترایی که رد می‌شدیم بهشون می‌گفتیم منجل به ازدواج می‌شه. به طور مثال واسهتون بگم، مثلا یه دختری می‌دیدیم تو سایه وایساده بعد عینک زده، بهش می‌گفتیم آفتاب بدم خدمتتون. ببین یا اینکه مثلا بغل یه دختر دیگه رد می‌شدیم می‌گفتیم جون بابا چشات سگ داره پاچمو نگیره. یعنی آقا جون الان اینجوری فهمیدم که پس آقایونی که به بانوان این مطلقا رو میگفتن بانوان فکر میکنن اونها باهوش و جذابن پس عاشقشون میشدن. البته نه همیشه، ولی خیلی اوقات منجل به ازدواج. ولی آقا جون من به شما توصیه میکنم دیگه این کارو نکنید، چون پلیس ببینه شما رو میگیره به جرم مزاحمت بانوان و اختلال در اخلاق عمومی و جریمه سنگینی هم خواهد کرد شما. یعنی من از جریمه نترسم، ما همون موقع هم جریمه میشدیم، اصلا کیفش به همین جریمه شد. آقا جون کیفش به همینه که یه بار دیگه کار میکنم که پلیس باز شروع کردی ول کن دیگه، کاری نکرده آقا جونم. تفلین همه مدت هم که تنها بوده، به هر حال هر مردی دلش میخواد که یک بانو کنارش باشه، مگه نه آقا جون؟ خدا شاهده من بعد از اون محکول خدا بیامرز اصلا چشم کسی رو نمیبینه، اگرم کسی رو نگاه میکنم دارم توش دنبال یه نشونه از محکول میگردم. همین دخترم که رد شد خیلی شبیه محکول خدا بیامرز بود. آخه آقا چون چقدر با احساس این خاصیت ژنه ها میدیگه همون ژنی که ولی آقا جون تا کی میخوای تنها باشی؟ کی قدوم دیگه وقتشه که من آستینو برات بالا بزنم. بابا حالا چه خبره لونا؟ عجله نیستش، تو نگاه به این خنده ها و متلک گفتن ها و سوز زدن ها و جون گفتن های من نکن، من به لحاظ روحی اصلا شرایط ورود به رابطه رو ندارم. یخ دل من هنوز وا نشده لونا. اه قره غروت فوی بانو با شما چطور من همین حرفا رو به شما میزنم شما دهنت اینجوری کج و کله میکنیم به من، بعد همینا رو آقا جون میگه میشه شاعرانه؟
اصلا هم چنین چیزی نیست. پس بذارید بهتون بگم بانو، که قلب یخی من با آتیش وجود شماست که آبشه و در این لحظه من چون پرندهی در حال بال بال زدم جون بویان در بلواری که دیگه تک چرخ بزنم و بربری بذارین برسونمتون که از سایه بریم سگ نگیرشون. چشاتون سگ داره، نگیرم آرو. اینو باید بخرم؟ نمیخوام. اسی ببین، خب یه حرفایی به یه کسایی میاد، یه حرفایی به یه کسایی نمیاد. خب چطور اون اوایل بهم میومد، الان یه هایی بهم نمیاد؟ همون اوایلم بهت نمیومد، من عداشو در میآوردم که میاد. لانا یعنی تو این همه مدت وانمود میکردی؟ همشو از همون اول. این آقا با شماست؟ با تو روز سکم آقا، یعنی تو منو نمیشناسی؟ این روال کار پلیسه. یه وقت از ما پزشکیم روالمون این نیست، ولی پلیسیم روالمونه. این آقا با شماست؟ بله با ماست، مسئولیتش هم با این خانومه. پس لطفاً جمعش کنید از این وسط، در غیر این صورت مجبور میشم که تحویلش بدم به دایره جمع‌آوری مردان ولگرد کف بارسون. مگه چی کار کرده؟ دیگه چی کار میخواستید بکنه؟ مزاحمه یه بانو شده. بفرمایید، من به شما نگفتم آقا جون این کار نکن، پلیس میگیره. دیدین بعد شما میگی طرف آقا جون نمیگی. چرت و پرت میگه. یه خوش و بش ریز با یه دونه دختره کردم، از این نونورا بودی خودش شلوغش کرد. همین خوش و بش تو سرت بخوره. چی؟ میدونی چی بهش گفته؟ چی بهش گفته آقا جون از اون متلک ها؟ متلک چیه بانو؟ بهش گفته خانومم. گفتم خانومم، نگفتم خانوم. که مگه ما به شما توضیح ندادیم یه بار آقا جون؟ این چه حرفی زدیم آقا جون؟ خانوم و همه مشتقاتش رو نباید بگی. خانومم، خانومی، خانوم جان، گلم. گلم هم نمیتونم بگیم. اون که دیگه از همه بدتره، جریمش هم دو برابره. بس که کثافتش. خانوم جدیدن شده سه برابر. نه حالا خیلی شانس آوردی که بهش نگفتید زندگی دارم. از من نشده بگیر، من همجوری دارم مثال میزنم. اگه نه 20 روز مستقیم میرفتین زندان. حالا میگین اینو به کی گفته؟ به کی گفته؟ بگم به قمر شیری. مگه حالا کی ها؟ آبا جونم چه خوی سلیقه است. مزاحمتون شدم، من خودم میرفتم. چه حرفی میزنید؟ بالاخره هم مسیری، ناسلامتی، هم کلونی. ما شانس آوردیم شما اونجا بودین جناب سروان. اگر نبودید که پلیس بارسون آقا جونم دستگیر میکرد میورد بادارتا. شک نکنی کنم، شک نکنی. کمربند تو آماده؟ جناب سروان دموچی، اگه ممکنه به دارتمال نگید ما رو اینجا تو سوپرمارکت در حال خرید دیدیم، میترسم ناراحت بشه. آره اعصابم نداره، اسی هم ازش میترسه. نه خیر، من نمیترسم، من فقط دارم بهش احترام میذارم. خیلی خوب، خیلی خوب. فقط شما هم به دکتر چومبه نگیدا، بالاخره یه موقع همسایه است دیگه، دیوار به دیواره. اگه بفهمه من اومدم بارسون سلمونی ناراحت میشه، غصه دار میشه. واقعا هم کارش خوب نیست. آره میگه دیدین همیشه سمت چپو کوتاه‌تر میزنه. دقیقاً، من همیشه چپام کوتاه‌تر میده. من فکرامو کردم، انتخاب من قمره. میدونین هم خوشگله، همین که پول داره. من دیگه تا آخر عمرم هم لازم نیستش کار کنم، اقامت دائمم هم در میاد، دیگه لازم نیست سر 400 سالگی بلندشم برم مدرسه. کجا بهترین کیسه آقا جون؟ این بدترین کیسه. اصلا قمر به شما محل نمیذاره. چرا؟ چون بچه معروفه. شما میدونستین نصف بیشتر مالها و مریخای همین نیوکرج مال مادر ایشونه. باشه بهتر. نه همین ساختمون کلانتری نیوکرج شما میدونستین از مادر ایشون اجاره کرده. بفرمایید. خب سال دیگه مستاجر خودم میشید. دموچ سروان دموچی،
ولی این شیری ها خیلی تو قیافن، یه جوری رفتار میکنن انگار از دماغ گامبا اوزاکو افتادن، با همه این رعیت ها رفتار میکنن. ولی برعکس لونا، با من خیلی رفتارش خوب بود. واقعا؟ قبل از اینکه فوشم بده یک لبخندی بهم زد. چه لبخند قشنگی هم داشت، منو یاد لبخندای زیبای اون خدا بیامرز محکل مینداخت. آتشی ولد دیدم اوش سرواند موچی. خیلی خوب، آدم با مالکش درست حرف میزنه، بلندت میکنم. آقای ناصر، این خانواده شیری اصلا جواب مریخی هم به زور میدن، تو که اصلا زمینی هستی دیگه هیچ. به نظرم شما برای همیشه باید فکر قمر رو از سرتون بندازین بیرون. قمر مال سیاره ما نیست. ببخشی پس مال کجاست؟ شما که گفتیم مریخیه. نه، این یه اصطلاح، مال سیاره ما نیست، یعنی مثلا اثر یکی زیاده. واخه دلش هم بخواد آقاشون من بهش نگاه کنه، دختر کل سبز بریخ. آفرین، کل سبز دیگه واقعا واقعا بدرنگ، خیلی بدرنگ، بدرنگ. دوستان قبول کنیم بدرنگ. ببخشید من اینجا نشستم و یه بخواست من اینجا ننشستم. میگید وقتی نشستم که دیگه کل سبز رو نگید دیگه. کلا یادمون رفته بود دموچ اینجا نشسته. آقا به این بگید به من نگه دموچ دیگه. شرمنده، ولی بلا نسبت شما بعضی از این مریخی ها خیلی نجات تر هستن. ای بابا چراغ چرا قرمز شد؟ محکم بشینیم بعد دست بکشیم. نکن آقا، پاک نکن، پاک نکن آقا، من تازه تمیز کردم. ببین برو، میزنم برفا کنم، میزنم ببین بیوستی تو خلا. برو بابا، برو ببینم. بخور، اشکال نداره. فال نمیخوام دخترم. یه فال بگی برام. بابا فال بگی. چی کار بچه کودک کار دیگه. بانو میدونید این کار اشتباهه. اشکال نداره. یه باشه. خیلی خوب. اینا مافیان. نفس رو حبس کنید. دارا زود باش. نمیدونم از عشق من و قمر چیزی ننوشته. وای آقا جون، چه شعر جذاب و زیبایی براتون اومده، دقیقا وصف حال الان شماست. چقدرم ثقیل و سخته. مغرور جذاب، زیبایی خوشگل، چشما درشته، قلبم تو مشته. آقا جون، مغرور جذاب، زیبای خوشگل، چشمات درشته، قلبم تو مشته. همینه؟ آقا جون ماشاءالله دیوان اشعار و حفظه کامل بلدین؟ شما با این شعرها فال میگیرین؟ بله آقا جون، من همه این شعرها رو حفظم. واقعا جدی؟ هم برو. وای من به شما افتخار میکنم آقا جون. میبینین این آقا جون، جناب سروان، ایشون از مفاخر زمینیانه. بابا من عمرمو گذاشتم روی این شعرها. تفسیرش چیه؟ تفسیرش نوشته که ای صاحب فال، غرور و جذابیت ظاهری زندگی تو را نفریبد. این اشاره به همون مغرور جذاب داره. میگه فکر نکن دختره حالا چیزیه واسه خودش، زیبایی و خوشگلی ظاهری ملاک نیست. بعدش نوشته نگاهت به زندگی را درشت و بزرگ کن تا قلب زندگی را در مشتت به دست آوردی. تفسیرش اینه که به زودی خبر خوبی به تو میرسه و تو رو خوشحال خواهد کرد. چی بهتون گفتم؟ گفتم زیر یه هفته تو مشتمه قمر. بابا حالا بیاین خوشحالی کنی. آقا یه آهنگ بذار بابا، تر قرآنی خود دلمون واشه. چشم آقا جون، شاد بذارم. ایوال این چیه گذاشتی؟ آدم یاده بده یاش میفته خودش واسه خودش. نه که به من ربطی داشته باشه البته، ولی آقا سی این گونه موسیقی ها واقعا مناسب سن شما نیست. ولی من عذر میخوام. این اسی دوست داره ادای جوونا رو در بیاره. این موسیقی های جف مال همسن و سالای گاندیه که باش پارتی میکنن. اسی این جرفود
خب آقا جون به اینا بگید دیگه، هر کی یه سلیقه موسیقیایی داره دیگه. شما وقتی خودت تنهایی برو این آهنگای تینیجری تو گوش بده، الانم یک موسیقی کلاسیک بذار برای آقا جون فرهیخته من، عوضش کن. کلاسیک هم حالا نبود شاد باشه. خیلی خیلی ممنون، ممنون که منو رسوندی. من برم کجا بری دماج؟ میخوام بریم دیزی زمینی بهت بدم با سنگک تازه و دوغ و پیاز و آروغ. ای وای چشو سنگک یادم رفت. سنگک یادت رفت؟ فقط سنگک رو قرار بود تو بگیری، بقیه چیزا رو که خودم گرفتم. اشکال نداره آقا جون، الان سری میره دارتمان میخره میاد. خودو برو بانو برم تا بخرم بیام، شما معطل میشین. نه اسی چرا معطل بشی، میری سنگک رو میخری با مترو ژیت میای. خب میری خونه به 60 ساعت میگی، میره سنگک رو میگیره ژیت برمیگرده خونه. آ 60 ساعت رفته تعمیرگاه، دیشب ریپ میزده. خیلی خب اگه دیگه با من کاری ندارین من میرم، چون که مرخصی ساعتی گرفتم سرنگم اونجا دست دراز شاکی میشه. من میذارم تو تنها بری، مرد حسابی خودم باهات میام و برمیگردی. آره بابا شما چه مرامی داری، خیلی مرامتون بالا. گفتی سرهنگ هست دیگه؟ آره بله سرهنگ هست دیگه. خب پس ما میریم سنگک رو میگیریم، بعد سرهنگم که هست ویشت با مترو برمیگردیم. نه آخا چون چی رو با متروش برگردی، من اینجا هستم منتظرتونم تا برگردیم. نه بابا لونا جون میدونی که من عاشق وسیله های نقلیه عمومی هستم. برو اسی بدیم خرید زیادی نمی کنی، یا بنازه یک هفته خرید دادیم. آها مخلص آقا مولی، چه ساکتی. خیلی خوب بابا خسیس. سنگک تازه داری؟ دارم، پیاز سفید کم سوزش هم که دفعه پیش نداشتم آوردم. خب نه اونو دیگه نمیخوایم. نمیخوای؟ چرا؟ نکنه میری جای دیگه خرید میکنی. آه اسی نکنه میری جای دیگه ای خرید میکنی؟ غلط بکنم. آدمایی که میرن از جای دیگه خرید میکنن خیلی عوضیان مولی، خیلی عوضیان. اینقدر عوضیان من پیازو میخوام الان. اصلا فقط پیاز نیست ها؟ آره تو قبلنا میومدی بیشتر خرید میکردی، الان فقط میای یه نون میگیری میری. اتفاقی افتاده؟ آه اتفاقی افتاده سی؟ اتفاقی افتاده مولی؟ آقا جون چرا باید اتفاقی افتاده باشه؟ چه اتفاقی؟ مگه من احمقم که مولی عزیزو بذارم با این کسوت در سوپری؟ ایشون بهترین سوپری تاریخ مریخ هستن که در نیوکرش خودمون بغل خودمونم. من پاشم برم حال 9000 خرید بکنم. حال 9000 تو از کجا میشتسی؟ حال 9000 مگه این سوپرمارکت زنجیره‌ایه نبود؟ آره تبلیغات من شنیدم اسمشو. باشه پس بیا جنسای تازه روز بهت بدم. تنباکوی دو سیب سدیم، سیب زمینی پشندی نپتون، تخم لمپارد ارگانیک که بدون هسته. این چی بود؟ اینم خوردنیه؟ نه خوردی؟ میذارم برات. بذار. خب تو انگار خرید زیاد داری، من برم اینجا به یه نفر سر بزنم. بهش برس آقا مولی خرید زیاد داره ها. آفرین همیشه چپم کوتاه‌تره، دیدین؟ همه هم بهت میگن چقدر چپم. به به بانو سرهنگ حال شما چطوری؟ ممنونم. چی کار کردی؟ یه خود یشمیتر شدی زوکو. سولار کردی ناغلا؟ سولار؟ نمیدونم چیه. در ضمن شما منو همون سرهنگ صدا کنید. آه باشه، اتفاقا جذابترم هست سرهنگ. سرهنگ برحال هر کاری کردی خیلی بد میاد. اگه اینجا کار خاصی ندارید بفرمایید. یا
گرفتم. به هر حال محل کاره و محدودیت‌های خودشه داره. بفرمایید دوستان، لطفاً جلوی مجموعه تجمع نکنن. کار پلیس کار جدی هستش. بفرمایید، خواهش می‌کنم. مشتری میاد معذب میشه. خواهش می‌کنم بفرمایید. به هر حال من دارم میرم کافه. همونجوری گفتم اگه کسی کارش تموم شد دلش خواست بیاد، من تو کافه. خیلی ممنونم. بفرمایید من امشب تا صبح اینجا شیفت هستم. بفرمایید. اعتماد چه بهتر. چون اصلا منظورم تو نبودی. می‌بینم. چیزیه؟ از کجا فهمید من سولار کردم؟ اسمش گاندیه، 6 سالشه، جگرگوشه باباست. یه روز میفرستمش مدرسه سه زبان. خدا نگهش داره، چقدر شبیه شما؟ بیشتر البته چشم و ابرو شبیه منه، لب و دهن و استخون بندی شبیه مامانشه. به دنیا که اومد 4 کیلو و 300 بود ماشاءالله، سالم و سرحال. میدونی آدم که باشی بچت همه وجودت. عزیزم معلومه خیلی دوستش داری. عاشقشم. اینه بابای خدا بیامرزم، اونم همجوری نفسش برای ما در میرفت، جون میداد به خاطر ما. یه نه دیگه بالاخره کشیده. بچم اولین بار که تو بیمارستان انگشتم رو گرفت، اونجا فهمیدم بابا شدم. شستم چطور نستدم؟ من اگه اجازه بدید رفع زحمت میکنم. خوشحال شدم، انسان شریفی هستی. قربونتون برم. تو چجوره منو شناختی؟ چرا نباید بشناسم؟ برای اینکه خودم مریخی کردم کسی نشناسدم. چرا؟ همونجوری تفریق. چرت نگو با، بگو ببینم جریان چیه. چه فایده داره بگم؟ تو که نمیفهمی، تو که ربات نیستی. فقط باید یه ربات باشی بفهمی درده یه ربات چیه. ما ربات ها گاهی وقتا نیاز داریم که بقیه مثل آدم با ما برخورد کنن. وقتی رباتی انگار هیچی نیستی، انگار یه وسیله خونه ای مثل بقیه لوازم خانگی بی‌مصرف. اصلا هیچ کی حرفات برای مهم نیست. اما وقتی که اینجوری میکنه، ای نکن بابا اینا رو هم میدونی میبری آبرو میره علیه که ببینه. این چیه؟ کرم پودر توریس سبتی شماره 6. چه بخار، همیشه این کارو میکنی؟ فقط وقتی که خیلی احساس تنهایی میکن. ببینم بچه هم از خود درست کردی؟ همینجوری یه بار تا پای ازدواجم رفتم. خفه شو، تعریف کنیم چی شو؟ هیچی بابا، تهش سر مهریه معاملمون نشد. سر مهریه؟ او اسی اومد اینجا مثل جون لونا بکسی. یه آقا جون، آقا این چه کاری شما میکنین؟ هرچی داشت نداشت من خریدم. ببخشید، از دوستان هستم، ببخشید به جنه بردم. اسی نیو اکبری هستم. اشنو خوب. منو چهره پازیکی هستم. چی؟ چه اسم نامتعارف و عجیبی. یه اسم باستانی مریخیه. اه؟ پدر مرحومم خیلی به فرهنگ مریخ باستان علاقه من بود، اینه که اسم منو گذاشت منو چهره پازیکی. پدر مرحومم و مادر مرحومم در روز عروسی شد. میتونم ببینم عکسو؟ خیر، خانوادگیه. آه ببخشید. 80 سال مثل دوتا مرغ عاشق با هم زندگی کردن. چه قشنگ. نمونه واقعی یک انسان واقعی. آقا جون چرا دعوت نمیکنید آقای منوچهر پازوکی رو خونمون بیشتر با هم دیگه آشنا بشیم؟ لطفا تشریف بیارید خونمون. آره چرا نمیای؟ مزاحم میشم. مراهمید آقای منوچهر پازوکی، من خیلی خوشحال شدم از دیدار شما. آقا جون شما نمیای؟ نه من با منوچهر پازوکی میرم یه چرخی میزنم بعدم میام. سعادتی بود شما رو دیدن جناب منوچهر پازوکی. سلام برسونید. سلام باشید به خانواده محترم. سلام برسونید آقا جون. بیارش بفرما. دیدی کی تا حالا یه همچین احترامی به یه ربات گذاشته؟ به خاطر همین چیز هست. چطوری نشناختت؟ به خاطر اینکه خیلی عوض شدم. نه نشدی. ببین این همون اخلاق گند زمینی هست، به همه چی مشکوکن. اینجا هیچ کی اهل شک نیست، همه اهل یقینن، اعتماد میکنن.
یعنی هیچکی نمیشناستت؟ بگو یه نفر. تو که ولوان مخلصی. خیلی خوش اومدی. ممنونم. کافه خیلی قشنگی داری. چه شاید قشنگه داداش. اومخ این چهره به نظرت آشنا نمیان؟ نه باید بشنسم. نه همون چیدی حجزه شما چه سیاره عجیب غریبی دارین ها. یارو از زمین اومده میگه سیاره عجیب غریبی داریم ما. یعنی من فرد خودمو رنگ کنم هیچ که منه نمیشنسه؟ حتی یه نفر. میتونی آمار یکی واسم در بیاری؟ کی؟ قمر شیری. اوه اون کنده دماغ چی کار داری تو؟ مگه میشناسیش؟ همه میشناسنش. خوب کیسیه نه؟ سلیقه من نیست. که سلیقه تو رو نخواست. شمارش میتونی واسم پیدا کنی؟ خواه چی کار؟ شماره رو میخوان چی کار نابغه؟ بگیرم با مردم حرف بزنم؟ باری کلا. نه بله زحمت رو بی خود نکش. این خانواده شیری اصلا با ناسبزا معاشرت هم نمی کنه. چه برسه به معاشرت؟ کی گفته من ناسبزم؟ چرا میگی؟ معلومه سفیدی. سفید یعنی ناسبز دیگه. میتونم نباشم. چجوری؟ ای تون سی بیوت من. نه بله جون لونا بی خیالش ناصر. گرفتار میشیم شر میشه مثلا اونا. چطور واسه تو شر نمیشه؟ واسه من شر میشه؟ بده بیاد کرم پوترو. نمیدم بحث به جا نگار. نمیدم بس. من به همه میگم بانوان آقایون این دوست عزیزمون که اینجا نشسته میدم خیلی بچه خوبیه. خواستم شما هم در جریان باشید. آمار دختره رو بسن در بیار. ببین نه اینکه نخوام نمیتونم. ببین من ورژنم قدیمیه بنای باندم کمه. یعنی چی؟ من این چیزا رو نمیفهمم. خیر سر رباتی یه کاری بکن دیگه. نمیدونم مگه اینکه آپدیت شه چون تو این ورژن الان قفلی. ببین من آپدیت مابدیت سرم نمیشه. این دختره منو ضایع کرده. قضیه واسه من حیثیتیه. باید تست کنم. تست کن. یه روز من کافه اونو باید تست کنم. بچه موقع تست کن. دیدی که زورم ازدم نشد. بیشتر از اینم اگه زور بذارم یهو برمیگردم به تنظیمات کارخونه دیگه. نه خودتو میشناسم نه خودم. حالا باید چیکار کنیم؟ ببین این قمره خواه رباتش رفیقمه. خواه گروه واتساپ داره خودمونی های رباتیک. اونجا من میتونم ازش اطلاعات بگیرم میرم. پس حل دیگه ها؟ ازش میگیری؟ الان؟ پا کی؟ الان که نمیشه. من واسه حق کردنی باید بغلش کنم. چرا باید بغلش کنی؟ آقا من بغلی بار آوردم. من از این جدیدا نیستم که وایرلس باشم. برای اینکه بخوام حق کنیم باید بغل کنیم. ما قدیمی هم دیگه. هی بابا حالا ما اونو کجا پیداش کنیم که تو بغلش کنی؟ چند روز دیگه تو همین کافه دور همیه ربات های نیو کرجه. اونجا شاید بتونم پیداش کنم. Oh, baby, oh.
شما مدل ایکس60 نیستین؟ درست هسته. چی گفتم بهت؟ اصلا کلاستون با همه فرق میکن. انصافا خیلی خوش استایلیت. خیلی؟ من تا حالا ایکس60 از نزدیک ندیده بودم. شما خیلی گرونی نه؟ بله، هر کسی قدرت و توان خرید ما رو نداره. شما رباتی؟ بله دیگه، اگه گرد همایی ربات ها نیست. تا حالا این مدل رو ندیده بودم. نسل چندی؟ این از این مدل قدیمی هست، نسل سه. سه؟ نسل سه. خط تولید ما 200 ساله اصلا تعطیل شده. دل ربات میسوزه واسه این نسل رباتی که داره میره رو به انقراض. یا بذار بزن. این چیه؟ روغن موتور 500,000 کیلومتر اگزابایت گلد. اگزابایت گلد اصل؟ بزن روشنشی، اینا گیر شما نمیاد. نه خیلی ممنون، میل ندارم. میل ندارم؟ اوف، میل ندارم؟ نه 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 نه، این نسل سانوزی خیلی قدیمی هن. یه مدار شوختوی دارن پر شده از شوخی های مزخرف قدیمی. خیلی شوخی. وگرنه هر رباتی میدونه که دست یه ربات دیگر رو نباید رد کنه. عجب بامزه بود. بزن. خیلی بامزه بود. شوختویم چی میشه آخه؟ روغن موتور عالیه. خیلی واقعا شبیه آدمی دارن. شما اینجا نشستین انگار یه آدم واقعی اینجا نشسته. من حتی زیر بغلم هم بو عرق میده. چی جالب، چه بویی هم میده به سلامتی. کلی زحمت کشیدن تا شبیه ترین نمونه انسانی رو تولید کنن. خیلی. و همینطور سایر بوهای دیگر. یعنی واقعا حقت خوردن تو ربات شدی. بابا من اصلا فکر کردم حداقل دو تا بچه داری. جان من؟ یعنی در این حال؟ آره به جان خودم. برو برو بیشه بیشی قشنگ. برو ببین بگوش. یعنی واقعا خوش به حالت. من حسرت اینو میخورم که این تو شبیه آدم ها بودم. میدونی من انقدر دوست دارم. ببین راز تو بهش بگو. راز راحت یه راز رو بهت بگم. راحت باش بسید رازی داره. هر کشکی نفهمه خب. من انقدر عاشق آدم بودنم. یه اسم آدمی برای خودم گذاشتم. چی؟ بگم به کسی نگی آقه. منو چهره بازگی فهمیدی؟ جالبه. ببین منم دارم. چی؟ چی؟ فرامرز دودون. چی؟ ببین در این گوشم بگو. فرامرز دودون چی؟ بغلش کن جستیم دیگه. فرامرز دودون چی؟ فرامرز دودون چی؟ دودون چی؟ چی؟ تموم شد چسم؟ بله تمومه؟ خب بیا بگی این برش بابا. اینا دوست ندارن به چسبی بشونه. این ایکس60 خیلی حساس هم بوی اسم میده. خیلی خب. من صابکارم زنگ زد. صاب معدنه خیلی گیره. باید برم سر کار. ببخشید بریم. خدا فستو چی؟ خیلی خوشحال شدم فرمان از جمعون. حالا با هم دیگه در ارتباطیم. بشین میخوام دوتا نکته بهتون بگم. بیشتر شبیه آدم بشین. حالا بعدا با من تماس بگی. کدام هست 60 17 18. برمدار باشی. شما مثل من قره قرود دوست دارین؟ بله خیلی. عقرب زلف کجت با